با سلام خدمت شما. این ملکه خانومه که ما چند روز پیش گرفتیمش. حتما لمسش نمیکنم با این چوب. از ملکه مادرش، از کندوی مادر فرار کرده بود و با این سه تا کادر این جمعیت خودش رو اونورتر رسونده، بالای 10 متر اونورتر، و از روی این درخت ما گرفتیمش. انشالله که سلامت باشه.